سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو و امیدوار هستم هر جای که هستین جور و صحت سلامت باشین. از شما بسیار تشکر میکنم از اینکه ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما آموزش آهنگ بسیار زیبای احمد ظاهر عزیز است که در تات بلاول یا در میجر سکیل جور شده که ما ایره از این میجر سکیل میخوایم که امروز خدمت شما تهیه کنیم. دوستای عزیز، در قدم اول ما میخوایم از تمام شما دوستای عزیز بسیار تشکری کنیم که کانال سپورت میکنین، با کامنت های زیبایتان لایک میکنین و امیدوار هستم که ایره شیر کنین. لطفا دوستای عزیز در فیسبوک هایتان از هر طریقی که شما میتونین ویدیوها را شیر کنین. این کمک بسیار کلان است برای سایت و همچنان برای دوستایی که در جستجوی همونطور یک ویدیوها هستن، یعنی میخواین موسیقیات بگیرن و امکاناتش ندارن و نمیفهمن چی کنن، از کجا شروع کنن، لطفا این کانال برشان معرفی بکنین. و همچنان بسیار یک تشکری خاص دارم از دوستای نازنین ما که کانال مادی همچنان سپورت میکنن، یعنی در به مقدار 25 دو در ما دوستای ما که میپردازن هفته 4 بار درسای آنلاین هم رایشان میداشته باشیم و این بسیار زیاد کمک میکنه برای از که آدم امطور شخصی رشد بکنه. یکی درسایی است که در کانال است برای عمومی است، اما مشکلات شخصی هر فرد از خود مشکلات شخصی در قسمت موسیقی داره، سوالای مخصوص داره، طریق فهم مخصوص داره، اما درک مخصوص داره که این باید شخصی با هر کس کار شود. دوستای عزیز، در غیر از او انسان نمیتونه رشد بکنه، در یک قسمت بند میمانه و دیگه نمیتونه که پیش بره. دوستای عزیز، ما روزای یک شنبه از ساعت 4 دیگر، یعنی به وقت اروپا از ساعت 4 تا 5 ما درسای آنلاین داریم. دوستای عزیز، اگر شما میخواین که با سوالای شما حل شود در درسای آنلاین ما اشتراک کنین دوستای عزیز. و اگر خواستین که چی رقم ما ویدیو تهیه کردیم شما میتونین کامنت بگذارین و ما بازم برای شما واضح میسازم که چی رقم شما میتونین ممبرشپ بخرین و شامل درسای آنلاین ما شوین. دوستای عزیز، میریم ما شروع میکنیم. خب ما میخوایم که این آهنگ از ای بخونم، از این اینجا و تات بلاول یا نوت های راگ بلاول یا ای میجر سکیل که ما از اینجا ای میخوانیم چی رقم شکل داره، اسکیلش چی رقم است، ما ایره اول نشان میدم و فهمیدن اسکیل برازی است که ما رای خود بیافیم. یک جی پی اس است برای ما که باز ما با آسانی میتونیم بنوازیم و بخوانیم. خب اگر ما از اینجا بخوانیم نوت های تات بلاول یا ای میجر سکیل چی رقم شکل داره. که در این آهنگ پور امینوت هست، یعنی هیچ از اسکیل بیرون نشده. احمد ظاهر عزیز، آهنگ از اینمی دی میجر کورد شروع میشه و از پر شروع میشه آهنگ. شعر آهنگ نمیفهم کس کی است و همچنان کمپوزش هم نمیفهم کس کی است. لطفاً اگر شما میفهمین برای ما ایره پست بکنین از طریق کامنت ها. آهنگ بسیار زیبا است، فوق العاده زیبا. خدا کنه که ما بتونم ایره با شکل درستش تهیه بکنم. دوستای عزیز، و پیش ما از شما معذرت میخوایم اگر در ویدیو کمی و یا غلطی دیدین. دوستای عزیز، میریم شروع میکنیم. این میجر کورد آهنگ از این اینجا شروع میشه. آهنگ از پس شروع میشه.
توی تنهاتوی تنها در خلوت تنهایم تنها تو میخواهی مرا با این همه تنهاتوی تنها. این آستایش بود دوستای عزیز. دارم رای یک انگشت میل کار میکنم. پس دوباره اینمی کرد از دوستای عزیز که ما از این اینجا ای پر از اینجا میاریم. تنهاتوی تنها تنهاتوی در خلوت تنهایم تنها تو میخواهی مرا با این همه آستایش دوستای عزیز. ملودیش بسیار کوتاه است و از خود آهنگ گرفته شده. در آستایی وقتی در این قسمت احمد ظاهر عزیز میگه که تنهاتوی تنها، در این قسمت آستایی استاپ میشه و موسیقی شروع میشه که موسیقی باز به ادامه شه. مو قسمتی که باز میگه در خلوت تنهایم، اینمی قسمت ملودیش می نوازه. یعنی میگه اینمی ملودیست دوستای عزیز. که بعد از او انتره شروع میشه. خب من باید یک انگشت کار کنم حالا. انتره همچنان از اینمی کرد است. ای میجر کرد از پا باز انتره شروع میشه همچنان. ای یار بی همتای من، سرمایه سودای من، گر بی تو مالت وای من، وای از دل سودایم، وای از دل سودایم، وای از دل سودایم. با یک انگشت. ای یار بی همتای من، سرمایه سودای من، گر بی تو ماند وای من، وای از دل سودایم، وای از دل سودایم. ای یار بی همتای
سودای من سرمایه سودای من گرگی تو ماند وای من وای از دل سودایم وای از دل سودایم تنهاتوی تنها. دوستای عزیز اینمی تمام آهنگ بود. میریم ما آل ای آهنگ در ریتم کروا در تمپوی 20 تمرین میکنیم.